کن سجوشو کمتر کن و دنیا رو رها کن زندگی بمون بنده حال وکیلون چنده خوشخوش صفا کن حال بد میخریم حال خوش تحویل میدیم میگیم و میخندیم دنیا 2 روزه من خودم الان کرونا دارم نمیذارم انگار اومدی تولد انگار عروسی باباته ببینیم ما الان میگم بکشه دم روز در کشکوه بابا بس یکم با خودت اشغال کن اما استرس ها رو جال کن نشین از خودت 1 سال کن که بعدش چی میشه که بعدش چی میشه چون هیچی نمیشه که بعدش چی میشه من تا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی نروم جز به همان ره که تو هم راهنمایی من میرم هر شما میگم جان من راهنمایی شما خودش راهنمایی هستی یا دست افتخار خودتون مردم نازنین ایران خانم آقایان سلام این اتوبوس خنده از هم تو دلت میخواد میرید به تو میخندید چرا؟ چون حالت خوب میشه چرا؟ چون من دومو نه حرف میزنم ما اینجایی که بیاد تنها مسافریه که آقا آغاز برنامه آقا سلام بلند شدید جان وای سلام نمیشه الان نمیشه علی رضا مسئول هست بلاش مردم ایران یه ذره اومد دیدم چی گفت؟ گفتم آیه آمینه و گل کمی گل کمی آیه گل کمی افتخار تاج سرم کرده نازنین همیشه گل باشی میدونی که کردی بخش کنی؟ تهرانیون چشمشون بخش کنی میدی؟ اجازه خودش اومد خودش گفت براش دست بزن خدا شهرداری راضی باشه تو اونو به من نشان بدی این شهرداری کجاست آقا خوش آمد به استفاده کرده کنید شما میرسی من زایی میشم ولی بیستی نه بیستی نه بیستی روکر دست آقا سلام افتخارشون دست داره دوست قدیمی بنده باشی از دیدی با خانواده گله نه همه با بیانده اهل با ترکی هم بلد باید یه ذره بیخون اونایی که موافقن دست بزنن بگی ببینم گوش بدید بفهمید سلام خسته نباشید همگی طنز بخون اونم مردم نازنینه خودت استادی دیگه برو عشقم قیمت بالیم جون با پلو خوب میشه گوشت کبابی با چلو خوب میشه چگیرمونه میاد سفره رو زود فهم بکن به همکاری با من بکن با سبزی و میوه ها سفره رو رنگین بکن به به چقدر سفره رنگین آدم خوبه شادی با اینا کنه دقیقه به چوبا کنه اما بابا کرم به رقص قوقا کنه ورزش کنیم ادامهش مثل همه همیشه ورزش کنیم همه همیشه
قربونت برم به افتخارش. بفرمایید دکتر گلم بیستی. یه خود اینگل بنگلم نه شما بشین شما بشین. خب این با این دور. سلام. حالتون خوبه؟ خوبی؟ شما چه نسبتی با بزرگوار دارید؟ راستش برای بازیگرشون نرفتم. چقدر خوب. آره میدونم انشالله که با آرزوهات برسید. اولین بازیگرای خوب دنیا کسانی هستن که عاشق خدا و پدر مادرشونن. اینا بهترین بازیگرای دنیا. بقیه‌اش نقش در نقشه. بهترین نقش این آدم خودش باشه، عاشق مردمش باشه و پدر مادرش. چی دوست داری برام پخش کنیم؟ یه آهنگ. آهنگ شاد، نیمه شاد. بس خودمون انتخاب کنیم شما بگید. شهر بی ترتیب همه دخترای ایران زمین. این دست به افتخار دخترای دنیا. بفرمایید. آقا شما بلند شو ببینم داداش. بلند شو. سلام. حال خوبه؟ چطوری؟ از کجا اومدی؟ داداش تو خود کردم. خدا بیامرزشون. انشالله همیشه غم نبینی، شادی باشه، بگی و بخندی. خب یه کار خوب تقدیم داداش کنی؟ از کی باشه؟ بکش بیا بالا. محسن چاوشی. یه کار چاوشی شاد تقدیم مشهدی‌های گل. بفرمایید. راننده اتوبوسی؟ بله افتخار همه راننده‌های اتوبوس. به خدا بالاتر باشه. بچه کجایی؟ تون کابون. چند ساله تهرانی؟ خب خودت صدات معلومه خوبه نگو که نه قبول نمی‌کنه. به جان خدا قبول نمی‌کنه. صدای خوبی داری. شما یه ذره بخون. یه ذره یوره من هم مسئولم. داره به خدا خسون. هر وقت بیکارون. داره من. برو همون یه ذره برو. جان من. خب شمالی به از مردم تشکر کن. و بگو بیایی به برنامه خنده رو خیلی قشنگ بفرمایید. بالا. آها. از همه شما همکاریان تشکر کنم و تشریف بیارید اینجا برای بازی از شبکه 5 برای برنامه خنده. دمت گرم بفرمایید. خب ما یه هنرمندی داشتیم که هفته قبلم دعوت کردیم. این هفته هم مهنت برام گذاشت گفت دو تا کار جدید بخورم. هر کس موافقه به افتخار علیرضا مسلمی دست باشه. ابتدایی دوستان دیگه آماده باشن. سریال طنز، موسیقی 10725 پیامک بزنید. آقا سلام علیکم. عرض سلام خدمت همه سروران عزیزم در جای میهنمون. امیدوارم که حالتون خوب باشه، امیدوارم که تنتون سالم باشه، لبتون خندون، دلتون شاد، به افتخار خودتون یه دست قشنگ بزنید. پایین میاد چرا غمگین؟ یه دست خوشگل. یکم صدای من تو میکروفون اگه بیشتر کنم دیگه افکتم بدم بریم از استاد علیرضا افتخاری کار شاد بخونیم.